یعنی من که دیدم تو خود مفاتیح بعضی کتابای دیگه همینجور نوشته لا ذلیل والله معزک، یعنی اونی که شما را اعزاز عزیز میکنه، شیعه هایی که شما را عزیز میدونن، این اگه بلا، چون وقتا شیعه ها رو بلا سرش می‌آوردن، میکشتن، شکنجه میکردن، این ذلیل نیستن. مثل این که نسبت به خود حضرت سیدالشهدا داره که ذلیل نیستید شما، با اینکه حضرت رضا علیه السلام فرمودن و اذل عزیزنا. این به دو معناست، ذلیل ظاهری، اذل عزیزنا، ذلیل واقعا شما کشته شدید، اذیتتون کردن، اما این ذلت برای شما نیست، ذلت ظاهریه نه ذلت واقعی.